حرف از کوتیشن زده میشه. کوتیشن یعنی پروپوزل، کوتیشن یعنی آفر، نرخ. اصلا اینجا را سعی کن در بزنس همه پشت کار میره، در اینجا هم باز وقتی که ما بزنس داریم که کلگی پشت کار میگرده و اون طرف هم اینجا مگه باشد مردم پشت کار میگرده، تا پروپوزل یا کوتیشن شروع میکنیم این استیمیت که بگیریم خودش نشان میده کرید استیمیت، کوتیشن، اون کد اور پروپوزل اور بیت. ای که توی اینی استیمیت ترجمه اگه کردی مشکل خود است، ترجمه نمیشه. یک فرم است برای چی استفاده میشه؟ برای جور کردن خود استیمیت، کوتیشن، پروپوزل. خب پس این استیمیت یعنی پروژه گرفتن. وقتی که تو پروپوزل میتی یا کوتیشن میتی یعنی یک تاسک برای آمده گفتن نرخ چند است پروپوزل. پس اینجا این پروژه شروع میشه. پس پروژه را کی برید میکنه؟ یا کاستومر یا دونر. کسی که پول میده در بیزنس رو کاستومر میگه، در اینجا اونو دونر میگه. حتی در بیزنس در شرکت های ساختمانی هم رو دونر میگه. چرا؟ در اونجا دونر میگه چون او دونر پول را که داده کار از خودش نیست، کار برای دولت افغانستان و برای مردم افغانستان تسلیم میکنه. از او خاطر او نامش میمانن دونر. مثلا پول جور میکنه برای شهرسازی یا وزارت کار چیز فایده عامه، اما دونرش یوسایدی است. خب مردم اونجا خاطر دونر میگن، وزارت فایده عامه ملی هم حساب نمیکنه چون که پول نداره. داخل ماخ ناز خودم میکنه آمده که پول اینی رقم باید بزنید. خب پول میدادی؟ که ما رقم بزنید طرح خب پس پادشاه کاستومر است. خدا کنه که نامش تو رو دونر میمانی یا بخی خیرات دیر میمانی. ببینید پس ما کوتیشن که جور میکنیم دونر و کاری که دونر گفته هم باید به نظر بگیریم. خب در این سیکشن نیم حال من یک چیز راحت میکنم، یعنی نوشته میکنم Ministry of Public Health در افغانی این کوتیشن میدیم. این برای ما یک پروژه را عارف پیش را ما کوتیشن برش میدیم. اون پروژه را عد میکنیم زیر امی منیستی. ما نشته میکنیم پولیو گود شیپمنت. این نامه از پروژه است. موادایی که ای در سر افغانستان انتقال میته به خاطر پولیو یک پروژه. خدا کنه نامش نشته میکنید، چیزش نشته میکنید. اما زمانی کاستومر را که اد کردیم به اینا اگر دقت کنی بهتر. اینا در روی اینوایس در اینجا ظاهر میشه. وقتی که باز هر چقدر پروژه اد کردی اتومات او انفورمیشن اینجا میاد. اینا باز منور اینا خودت سیل کن. خودی کمپانی شما شیپمنت است، اما یک بزنس دیگه که بزنس میکنه جنس از یک جای میخره و میاره و با کسی باز دیگر میفروشن، خرید و فروش خود باز اینجا با یک سب کانترکت دیگه دینی قسمت کن به اسکرین معلوم میشه. نه در اینجا این دینی قسمت تو او پارتنری که مال انتقال میده. مثلا من تولیدی دارم مال مردم از من میخره، صحیح شد؟ ما میگم برسانم برید یا خودت میبرید. پس اون وقت است که ما یک سرویس اگر دارم با این شیپمنت این زیر فیلد استفاده میشه. من اصلا تولیدی دارم
اما برای مشتری خود میتونم مال ارسال کنم. پس این فعل برای از دو حالت است. اما فعلا ما تولیدیم نداریم، خود ما شدیم. پس اگر مال تو برای کار خود از شدمنت کسی دیگه استفاده میکردی اینجا حد کن. اگر امکانات ترانسپورت از خود نیست پس کمپانی ترانسپورت اینجا حد میشه. بله خب ما اینا یک کوتیشن میدیم. شروع کردیم با استیمیت. به این پروژه پولیو به نظر میگیریم، اینجا نوشته میکنیم SC این کد یک انتر دو انتر دیگه فرمول اینا رو اضافه میکنیم در کیبوک آیتم فانکشن ما هم چندین نوع است. سرویس برای محاسبه عواید و مصرف خدمات است. عواید و مصرف. اینوینتوری پارت برای محاسبه خرید و فروش اجناس است. همچنین برای محاسبه استاک است. خب پس این سه فرمول داره. اینوینتوری از سیمبل برای ترکیب کردن مواد برای تولید است. بیل آف متریال. شما اگر یک میز میسازین موادی که بر میز مصرف شده اینجاست. پس این تنها گودام مدیریت نمیکنه، تنها قیمت تموم شده به دست نمیاره، تنها عواید محاسبه نمیکنه. این اجزای ترکیبی جنس تولید شده را هم برای محاسبه میکنه که از چه جنسی تولید میشه. و نان اینوینتوری پارت برای محاسبه مصرف و درآمد کارهایی است که تو برش مواد مصرف کردی. یک کاری است که تو خدماتی ارائه کردی، اما یک کاری است که تو به او اجناس. مثال میزنیم ما اگر یک پروژه ساختمانی داریم تمام موادی که در او پروژه مصرف میکنیم اصل کار ما خدمات انجینری و ساختمانی است، اما او خدمات بدون اجناس نیست. تو هر اجناسی که اونجا میخری دیگه اون استاک نیست، اون مصرف همون پروژه است، مواد همون پروژه است. اگر در اینجا تو رو ببرم که خوراک جد در اینجا بوده، اشتراک اینجاست، در اینجا هر نوع مصرفی که درباره اجناس هست توسط از این فرمول مدیریت میشه، محاسبه میشه، چی هم مصرفش چی هم عایدش. مثال تو قرطاس باب یا اصلا تو در یک اینجا هستی که پروژه از اونا اصلا کتابچه و قلم توزیع میکنن برای متعلمین مکاتب. پس او قلم کتابچه خدمات نیست، جنس است. او جنس مصرفی است، متریال for a specific job است. پس متریالی که برای specific job تو استفاده کنید، چی در اینجا باشد چی در بزنس باشد، توسط فرمول نان اینوینتوری پارت در QuickBooks مدیریت محاسبه سنجش میشه. خب فیکس اسید برای مدیریت اجناسی هست که عمری بیشتر دارن، لایف اسید است، مثل لند، بیلدینگ، فرنیچر، اکویپمنت است، برای هیکل است و این او امکانات برای ما میده. عدد چارجیز عیناً خدمات و خاصیت داره، اما فقط این یک خاصیت فیصدی هم داره که تو بر اساس فیصد هم چارج کرده میتونی، بر اساس مبلغ هم. مثال مرید میگم جایی هست تو کمیشن حاصل میکنی، صحیح شد؟ کاری را انجام دادی از او فیس گرفتی، بر علاوه یک کار دیگر انجام میتی، میگی ما اینو 10% بالاتر میره. تو
گفتی من همین نقل دارم کابل قندار، اما او نفر گفته اما بار ما بسته بندی هم کن. پس تو میگی خب من از سرجمع قرارداد 10% اضافه تر میگیرم، اضافه کاریست. پس 10% که میگی تو یک فرمول فیصدی پس کار داری. خب پس این هم برای مواردی هست که تو اصلا بارگیری در گردن تو نیست، لودینگ و آنلودینگ اپلودینگ اینا در گردن تو نیست. تو فقط میگی بار در موتر بنداز، ما موتر از ما. خب در اونجا لیبر خود را میگی خب من 5% از خاطر لیبر چارج میکنم، 10% از خاطر بسته‌بندی چارج میکنم، 5% سرایداری میگیریم. اگر در کابل یک روز در سرای ما مفت، از اون که بیشترش درست من 5 روزی مثلا 1% چارج کنم، روزی 1% چارج. پس این فرمولی هست که با اساس فیصدی یا کم میکنه یا اضافه میکنه. کم که کرد خب پس او چیز است، مصرف است، the expense. اضافه که کرد اینجا زمانی که کم و زیاد کنی خاصیت علامت فیصدی از بین میره. زمانی علامت فیصد داره که تو اینکم چارج میکنی. خب در پولویش که تو اگر قصد داری علامت فیصدی برای مصرف نظر بگیری و دیسکانت هست. ای که هست زیادتر پازیتیو هست، پازیتیو پرسنتیج است. ای سابترکت یا نیگتیو پرسنتیج است. پس این ذکاوت، هوش، توانایی ذهن ماست که ما چه رقم کار خود مدیریت کنیم. آیا این ترانزکشن بار منفی داره، بار مثبت داره. در کنارش سب توتال است که ما میتونیم مبلغ یا کوانتیتی را یا پرایس در روی فرم خود، فرمای ما چی هست؟ مثلا اینوایس، ما در روی فرم آن فرم ما چی کار کنیم؟ جمع کنیم، توتال کنیم، use to total all item above. ما آیتم های بالا سری از این فرمول رو جمع میکنیم، هم مبلغش سابق فقط مبلغ بدال کوانتیتی و پرایس کاست هم میکنیم. خب پس گروپ چی هست؟ تو با یک نفر میخوای کوتیشن بدی که برادر حمل نقل من، شدمنت من اینی نرخ، سرایداری من اینی نرخ، بارگیری من اینی نرخ، پایین کردن اینی نرخ، بسته‌بندی من اینی نرخ. صحیح شد؟ این یک ست شد. اگر کل ست قصد داری با یک فرمول مدیریت کنی، گروپ اول تمام آیتم خود را ستم میکنی، باز زود برایش یک گروپ جور میکنی تا این گروپ بزنی تمام آیتم یک دفعه انزید میشه در فرم. یا در جای کار داری مثل طلا فروشی است، یک ست گردنبند جور کردی، خب در اونجا ترکیب از انگشتر و چوری و هر چیز است او ست کردی. یا در ظرف هستی، یا در موبایل فروشی هستی، میگی موبایل جمع پوشش جمع سیم کارت اینی قدر. یا اصلا میگی اینی موبایل که اگر بخری اونیش مفت، پس ترکیب میکنی و مفترم در اینجا اد میکنی که او شوه از اینوینتوری توسط یک چیزی دیگه. فرمول بعدی ما دیسکانت است، تشریح داده شد پیمنت. تو اینوایس کردی سر مشتری خود مثلا 50,320، مشتری میگه 320 خود دارو ممیل بگی. پس نمیشه که تو یک دفعه بر 320 رسید جور کنی، یک دفعه بر خود یک مجموع مبلغ 50,320 تو اینوایس جور میکنی. یک فرمول دمو اینوایس به نام پیمنت جور میکنی که پارشل پیمنت خود کات کنی، همون 320 روپیه را ریکارد کنی و در سند در روی فرم هم بیاید، در روی اینوایس هم شو شود که سپاس نگوید که رسید به 320 رو دادم برای. پس علمی فرمول دمو فرمی سیلز مو خودشون میکنی و وصل میکنی تو ایره پارشل پیمنت خودت در داخل خود در هر جایی که وصل کرد، همون مقداری که گرفتی در داخل. خب سیلز تکس همه اینویزی حسابا آیتما از خود حساب داشت، اما سیلز تکس دیگه هرگز تو اجازه نمیده به حساب ثبت کنی.
اینه در ویدیو اول زیاد تشریح دادم. در سیلز تکس گروپی است که اگر تو انواع سیلز تکس داری، یک به نمایندگی شارولی گرفتی، یک به نمایندگی ترانسپورت گرفتی، یک به نمایندگی فویدامه گرفتی، یک به نمایندگی وزارت مالیه گرفتی، یک به نمایندگی سلب سرخ گرفتی، یکیش هم به خاطر سرمیاش گرفتی، یکیش هم به خاطر کرکت بود گرفتی، کلگیش گروپ. او طرف او گروپ دیگه چرا گروپ میکرد؟ دیگه فرمولا رو یکی هست فقط تکس ترکیب میکنه، تو ترکیبات اینجا بدست. خب ما تشریح آیتم ما خلاص است، ما سرویس برای شیپمنت میم جور میکنیم. اینالی شیپمنتی شما تریپ نام میمونی، هر چیزی که نام میمونی واحدش چی هست من در تریپ نشته میکنم، اما اصطلاحی اصلیش رو نمیفهمم که هر شیپمنت چی واحدی داره. خب اینجا نشته میکنم شیپ لوکل نشته میکنم، لوکل اینی داخل کانتری، شیپمنت سرویسز چارجز دیجو اینا لی دیستینیشنش باز خودی چیز کو در زمانی که اون کاستومر گفته که اینزی مقصد بینید. اینا لی نه با دیفالت ایره زیرو میمونه و میگی، اما ما چی کار میکنیم؟ ایره باید در انکم محصول کنیم در حسابی 4 این شیپمنت انکم. پس این آیتم وسیله مدیریتی این انکم هستن که فعلا برای خدمات ما در نظر گرفته شده. اوکی نیست. این اینجا نوشته که شیپمنت چارجز فرام کابل تو بادخشان یا بادخشان اینالی. خب بهتره تون باشد برای تونی چند انتقال. اینالی ما میتونیم اینو به تون تبدیل کنیم یا واحد دیگه اینجا میکنیم. بله خب اینالی میگیم اصلا ایدیت میکنیم امی فرمول خوده، فرمول ما دایتم لیست اضافه شد. اینالی میگیم واحدی از این نیو میندازیم. چی کار میکنیم؟ پس اینجا هست. پس ما حتی از کیلو شروع میکنیم، چرا؟ از خود کلان ساخته میشه، از کلان خود ساخته نمیشه. اینا میسه که یک تونی ما تون 207 کیلوست، اما متریک تون 1000 کیلوست. اما در افغانستان ما سیر داریم، سیر هم اینجا نوشته میکنم. سیر ما 7 کیلوست. ما خروار هم داریم، خروار ما چند کیلو میشه؟ 80 ضرب در 7 560 کیلوست. هر چیزی که جور میکنه اینالی فی کیلو را اینالی واضح شده میتونه که فی کیلو تو چند انتقال میدی. با دیفالت ما فی کیلو را میگیریم یعنی 20 افغانی فی کیلو اوکی میزنیم. اینالی سعی کن دی فرم از نو که من سی را بزنم دیفالت کیلوست. اینالی تو میگی تون اتومات تغییر میکنه. یک تونش اینی قدر افغانی شد. میگی خروار، در خروار اینی قدر میبره.
میگی سر 140 میبر جوی امی تمامی پیشاور و کراچی رو در شکم خود بسته کنه این فرموله میده. خدا کنه بیکام داشته باشد پیشاور فهمیدی؟ او کیکبوک هم میکشن یعنی جورنال انتری که کردی هرچی که دالم بیتی با خدا آقا بخور دیگه نمیشه. خب این حال ما پس میگیم با کیلو خب با کیلو میگیم این حال نوشته میکنیم. خب این گفته ما 40 داریم اصلا نوشته کردیم 100 تون این نوشته میکنیم 100 تون تون 20,000 ما انتقال میدیم. این حال برش نرخ میتیم که برادر ما چی هم میکنیم لودینگ هم داریم سیجا لودینگ and unloading سیجا. خب ما اینی را همین که نوشته میکنیم loading and unloading. ما اینی میره بر اساس کیلو میکنیم اینجا نوشته میکنیم loading and unloading service charges per kg یک افغان اینان ایران شبمه. خب اینان 100 kg بود نه ما عمل ایران 100 تون که بگیریم اتومات از روی یک اورن به هزار تبدیل کرد این 100. خب استیمیت هست یعنی پروپوزال هست تو اینال تمپلیت خود دفتن در پروپوزال هم تغییر بده میده. پس اینی یک کپشن هست یک نیم هر نامی که تو هضم کرده میتونی در بیزینس خود در مورد استفاده کن. اینال کلاسش اینجا HQ نمیگیری مثلا نوشته میکنی که shipment services shipment این کلاس shipment اینجا هم همون رو بگیره. خیلی کسایی که جنرال انتری میکنه چون دیگه راهی نداره کلاس را پروژکت بنظریم هر کلاس برای یک پروژکت است. اما وقتی که ما از دیگه چیز استفاده کنیم QuickBooks جا به پروژه در نظر میگیره. اصلا برای پروژه یک ریپورت های بسیار پیچیده داره. وقتی که تو جا بعد میکنی اینی فرمولا را به اختیارت میمانه. جاب پروفیتابیلیتی سمری، جاب پروفیتابیلیتی دیتیل، جاب VIP سمری، جاب استیمیت ورس اکچوال سمری، جاب استیمیت versus actual detail, job progress invoice versus estimate, item profitability, item estimate versus actual profit and loss by job, and committed cost by job, estimate by job که مال ما estimate کرده میریم unbilled cost by job, open purchase order by job. تو در یک پروژه چقدر purchase order open داری time by job summary by detail, time by name, time by item, mileage by vehicle summary, mileage by vehicle detail, mileage by job summary, mileage by job detail. صحیح شد؟ اینا حالا دیگه چی کار کنیم؟ خب میگیم ما سرایداری هم داریم پارکینگ سرویسیز چارجز. صحیح شد؟ خب یا پارکینگش مثلا اینا ما نوشته میکنیم ایمیل میکنیم واحد شب بگیریم روز بگیریم از تایم استفاده کنیم. اگر ما ساعت بگیریم از روی ساعت 24 ساعت جور میشه. باز وقت است که نفر آمدن یک روزو یک شبانه روزو یک روز مونده باز اونو یکی اگر دی بگیریم پس از روی دی ما هفته جور کرده میکنیم بالاش نمیده اما ساعت جور کرده نمیده.
ساعت که بگیریم روز جور میشه. چرا؟ چون اینجا ما بازیم اینجا میتونیم میگیم یک روز ما 24 ساعت است. یک روز کاری ما 8 ساعت است. اما پایین ترین بگیری و بالاش را در اینجا میندازی ترکیب میکنی. صحیح شد؟ اینا کل چیز اینه که فعال کردی باز اونجا شو میشه که تو از کدام فرمول استفاده کنی. خب بیزش ساعت شد. پرچیز و هاور در سیلز و شیپمنت. اینا در شیپمنت هم بیا بگو هاوری هر رقمی هست. اینا ما اینجا نشته میکنیم که پارکینگ سرویس چارجیز پر هاورز. اینا ما تن نیم افغانی اصلا تو سیکو اگر این دلاری میگرفتی اینا ده خیلی چیزا باز ده این دمی بازار باز مشکلی ساز میشون. سیم کو چیز کو اینا تو دا آخر که یک فاینانشل استیتمنت جور کردی خوب با اکسل از اکسل یک رپیتی کش کو بگه یعنی $10 برای یک روز تو از پاس هر روز ده مشکل گرفتار. خب اینا ما ده چار واسش میکنم. هم میتونی برای هر آیتم خود یک حساب، اما ما در اول توضیح دادم ما نمیتونیم برای هر چیزی ناچیز هم حساب جور کنیم که بازو ثبت میشه و اون فرمول میشه از پیشش. پس ما وقتی که اونجا این سپریت میکنیم آیتمیش، پس اگر میخواستی سپریت ریپورت بگیری خود اینمی اکاونتی شیپمنت فیلتر که برای با هر آیتمی که تو قصد داری رو سپریت کن. ما از این قسمت چقدر این کم کرده او اصلا او باز اینجی ده سیلز نه، سیلز با آیتم بگیر هر آیتمی که میخوایی برای جدا کن. حتی همین سیلز با کدام ریپرزنتیتیو یا کدام کمیشن کار بده، حتی هر کمیشن کار برای کمیشن جدا کن. یک نفر مارکتر داری که او اینی کارا رو انجام میده، خب برایش کمیشن بدی. پس خدا کنه که این دفعه در اسلام آباد بری جیوی کارا رو نمید. از پیش اولم که بگیم ما در کپیتال میرم جیوی ما ایمپروف میشم نمیشه. جورنال انتری لیمیت است. خب اینا ما چند روز پیش بینی کنیم؟ نمیدونیم باید دیفالت یک هفته پیش ما معمولا مردم میگیرن. ما حتی اقل یک هفته خود چارج میکنیم، باز او خدا کنه در یک هفته خارج کنه یا نکنه. ما چون وقتی که اینجا مال میه دیگه ما هماهنگ کرده نمیتونیم که مال که میره که ما اون مشتری دیگه خود باید بتونیم مالت بیار در سالای من. پس ما بیزنس میگیم اینجا نیست که ما خیرات خور باشیم. در بیزنس مغز کار داره. تو میگی برادر اینجا که مالت رسید بری نبری، ما از تو یک هفته خود چارجز خود میگیم، چون این برای من وقفه میفته که یک وقت سالای مرا من یک وقت میبینم آنقدر پول است که هیچ دیگه مشتری نگرفته نمیکنه، یک وقت دیگه است که اصلا خالی است. پس من هر مشتری خود میگم من اینجا که رسیدم من یک هفته خود میگیرم، تو کوشش کن از یک هفته بیشتر نمانی. من از خاطر ریت خود پایین آوردم که یک هفته این دمی نیت پیش من است. اگر از یک هفته بالا شد ما باز جریمه میکنم. برای علاوه اضافی من جریمه میکنم. چرا نمیکنم؟ باری من در موتر است، موتر پنچر میشه تو سوره خالی نکردی. پس QuickBooks آسان است. این که تو باز در یک کمپانی میری آیدیای تو رو در این به چی رقمی هرمونی میگیم. اینا لسه که ما ویک میگیم چند ویک؟ اینا میگیم یک ویک ما این قدر شد ما هاورز حساب کرد. چون که اینا اگر ما این 10 هاور بگیریم، هاور اگه بگیریم اون این یک روزی ما 12 میشه. خب اینا میگیم اینی را خب ما شما گرفتیم
اینی باز نشته میکنم اکسترا چارجز پارکینگ. اکستراش دیگه اینا رو ما میگیم از توتال است دیگه، فیصدی اینا رو اضافه میکنم. میگه که تو یک روز اضافه تر از یک هفته ما اون 84 پدید، یک روز اضافه تر اگه بگیریم ما هر روز چند 10% میگیریم. یا اینا مالی اینی پارکینگ چارجز ما بر اساسی فیصدی میگرفتیم، راحت تر از ساعت بود. پس اینا ما پکینگ یا پکیجینگ رو چیز میگیریم بر اساس فیصدی میگیریم. پکیجینگ ما از روی فیصدی است، عدد چارجز. این نشته میکنم پکیجینگ سرویس چارجز. خب بار از بار همیشه به یک بسته بندی ذره داره. ما میگیم این 10% میگیرم از تو. اوکی میزن اینا نسته کن یه 84 ما چه رقمی کلگی از یارا چارج کنیم. ما خواهد از مجموع میکنم با ما خاطر است نی که ما فرمول باید ذره داریم. اول جمع کنیم، جمع میکنیم توسط سب توتال. این جمع میکنیم سب توتال آف پیپر. اوکی رو میزنیم. اینا رو جمع کرد، اینا رو فیصدی ما کار. اینی شد کوتیشن و اینی شد پروژه. اگر در اینجا باشین اینی بجت لاین است، در اینجا باشین اینی بجت لاین است. از روی نمزی اینوایس میتی، از روی نمزی سیلز اوردر میتی، از روی نمزی پرچیز اوردر. اینوایس اینکم پول آمد، اینوایس میتی در دونره پرچیز اوردر جور میکنی که لوجستیک برید اینی مادر اینی پروپوزال که جور کردی، اینی پروپوزال در دونر آن کردی، دونر اکسپت کرده، بعد که بود پارتو ایتم میکن دیگه اینجا سیکشن بندیست. مثلا پرسونال بجت، اپریشن بجت، اینی سب توتال اصلا اونمو سیکشن هاست که هر سیکشن تو جدا میکنی. میگی اونجا مثلا آمده اپریشن پروگرام را استاف را علیده سیکشن کرده، اینی سب توتال اون سیکشن بندیست که اینی سیکشن یک ما مجبور شده شده باز دیگه سیکشن شروع میده دیگه. خب پس اگر در اینجا هم از QuickBooks از فرمولش استفاده شده، تو دیتا انتری دیگه هیچ نداری. اول هم پروپوزال کندخته دیگه کلگیش از اینجا کشف میکنی اینجا میاد. اصلا بدون ازی که تو اصلا تانوس هیچ پول آمده باشه ده پول داشته باشه، تو ریزلت تا نشان داده میده. فهمیدی؟ اینا بسید کن ما در اینجا آمدیم از اینا که استفاده کردم فقط اینکم گرفتیم، اما وقتی که بجتینگ میکنیم برای یک اینجا اکسپنس خودم میگیریم. هر دوش سیم ریت است، چیزی که میره چیزی میره. اون وقت تو چی کار میشه؟ اینی کار میشه که تو در بخش خود پروژه میره، اینی پروژه است دفعتا اینی رو میزنی جا پروژه اینی که میبزنی، اینی که بزنی باز اکچوال کاست و اکچوال ریونیو نشون میده. فعلا ما نه بیل ثبت کردیم و نه اینوایس. فعلا ما اینی رو نشان داده میتونه. فعلا استیمیت ما اینیست، اما تانوس ما ریونیوش نداریم. اینوایس نکردیم، ما استیمیت کردیم، ما پروپوزال دادیم فقط پروپوزال. و در پروفیت الاس ما هیچ تانوس هیچ گابی نشده تا اینوایس ندادیم، هیچ گابی نیست. 50,000 کس هست. هر وقت اینوایس دادیم اینوی بالا میره.
پس ما پیش از که اینوایس اندیکیم ما خیلی چیزای خود تارگیت های خود میفهمیم. تاست که ما پلان ما معلوم است. جورنال انتری برای پلانینگ کردن نمیتونه. فهمیدی؟ او رو بگو امزی طرق که رفتی پس نبید. همونجا باش. خیلی چیز پیسه هم رفت او طرف، خیلی پیسه ها. هیچ مثلا او اگه مولای ما مشابه دیگه خلاص دیگه او هم چقدر ضعف ما رو فهمیدن که در هر کار ما او دست صدر میره میشندم بالا. خب اینالی ایره که اینوایس کردیم اختیار داریم. ما اینال پروژه رو میگیم برادر در شروع ما 3% میگیریم در ختم دیگه جورنال انتری برای فیصد تنظیم کردن نمیدونه که تو چند فیصد از اول اینوایس میکنی. اینجا کوتیشن هست 100% دیلیت فیصدی خودت، یا میگه آیتم وار. اون میگه برادر فعلا در شروع بیا اول بسته‌بندی کن، اون اینوایس بسته‌بندی خودو بیا بار فعلا نکن که اینجا در یخچال ما باشد که تو بار کنی باز خراب میشه، زود باید برسی. خب پس تو بری میتونی ایمیلی اوکی را بزنی، میگی من فعلا میرم پاکیجینگ میکنم، از این پاکیجینگ فعلا میگیم 30% با ما بدیم. بازی که از نظر فیصدی این شو پرسنتیج کنی که این عدد فیصدی رو وارد کنی اون محاسبه میکنی. اگر بازار کوانتیتی میگی کوانتیتی رو کن، کدامش تو راحتی. اگر نه از روی لمسم چوتانداز و افغانی گکی میگذنی اینجا بینه فرمول از سر درک نمیشه وارد کن. فرمول از سر درک میشه این فیصدی رو بگیر، میگی برادر ما از پاکیجینگ فعلا چند کارینگ پرسنتیج انتخاب کن. کارینگ اینا رو نوشته میکنی. در کجا رفت؟ ما مبلغ را 30 ضرب در دلار یک لگو 60,000 نوشته کنم چند میشه فیصدی نشان میده 28. او دینی آپشن است کلیاره که بزنم پس که بگیرون اگر فیصد قصد داری از اول آپشن با فیصد بیانه. اینجا خب هدف سلیکت آیتم شد. شاید تو یک آیتم را یه زی خاطر است که یک آیتم را 100% چارج کنی، یک آیتم را 2% چارج کنی، دیفرنت پرسنتیج این خب 100% متفتا استیمیت به اینوایس تبدیل میکن. خب من ولی از مجموع 30% میگم بیا 30% اینوایس اینالی اتومات اما فرمولای که کارداری اینجا نشان میده که اینی اصلی استیمیتد فعلی کارین پرسنتیج 30%. باز دومی اینوایس که روان کردی این پرسنتیج اینجا میره میگه قبلا 30 ما گرفتیم 70 دیگه، اما تو چندین اینوایس داشته باشی اینا رو کلش کالکت میکنه. بعد اگر اینه دال ندی، اگر دال داری دال خور شد دیگه میگه دقیقه دیگه دقیقه اونو رو کشته ما. خب پس QuickBooks منیجمنت سافتویر است در پولوی اکانتی است. تو بیزنس راحت مدیریت میفهمید. اینا رو برش ترم میتی که اگر در ظرف 10 روز آمدیم ما باز 1% دیسکانت میدیم پیسه رو زودتر بدیم. اگر نه در ظرف 30 روز به ما پیسه بیاید. سنشون اگر بدون دیسکانت میگه 15 روز نت به ما بدیم. خب اگر خودت قصد داری ترم اف پیمنت اد کنی اینجا فرمول داره میزان فیصدی و میزان مهلتش تعیین کن.
اینا لی از طرف زو اگر پیو اومده پیو خود اینجا میفته. اگر امو اول انفورمیشن کامل اد میکردیم الان اینجا میامد کی به کی میاد، فلا کیست، کدام دیپارتمنت است، نامش کی است، تایتلش چی است. صحیح شد؟ خب این میره که تا ثبت کنم اینکم دیگه جنریت میشه. میگه ترم آف پیمنت میگه میشه. اینا لی در پروژه که بریم ما از 2 میلیون استیمیت 693,000 اینواز کردیم. اینا لی که کلیک کنیم فعلا در یک پروژه یک مصرف نداریم. اگر اینا موتر از دیگه کس میگیریم باید توسط امی آیتم استفاده کنیم که در اینجا بیایم. باز او وقتا آیتم خود باید فرمول بعدیش هم اضافه کنیم، یعنی این طرفش. باز از دیگه استفاده اگر میکنیم دیگه مثلا در پا برش میدیم 30 کیلو در اینجا باشه. فعلا ما موتر از خود ماست. وقتی که موتر از خود ماست این یک طرف است. باز دیگه او وقت است که چی کار میشه در پروفیت الاس که بریم باز هر چقدر برای پروژه مصرف میکردیم خود ما مستقیما در مصرف ثبت کنیم، نه فرمول. اینا لی 7,43,000 اینا لی سیلز ریپورت ما داریم. میره که بزنم امروز تو 30 تون این آیتم هایست که امروز اینواز کرد. سیجون و من الله توفیق.